تبیین جهان قسمت 28 چهارمین قاعده تکامل، تطبیق یا وحدت، قاعده اساسی تکامل. بخش سوم، تطبیق در مراحل مختلف حیات. قسمت دوم، اندامهای ویژه و سیستم مرکزی انطباق. 1. دستگاه انعکاسات نامشروط. 2. دستگاه انعکاسات مشروط. 3. دستگاه علائم ثانویه. اندامهای ویژه و سیستم مرکزی انطباق. صحبتمون از اندامهای ویژه انطباق و سیستم مرکزیش بود. میخوایم ببینیم که این کارگاه تعطیل ناپذیر تکامل، این کارگاه خستگی ناپذیر، آخرین تجهیزات و محصولات انطباقی خودش رو با چه ترتیباتی عرضه کرد. رسیده بودیم به این که بالاخره در پایان یک دوران بسیار طولانی ارتباط میان ارگانیسم و محیط و همینطور هماهنگی کارهای درونیش از طریق سلسله اعصاب متمرکز تأمین می‌شد. البته جانورهای خونسرد هم دارای سیستم عصبی بودند، ولی سیستم اونها شامل رشته ها و مراکز ساده مختصر عصبی بود، منهای مغز و کارکردش. بنابراین کارهایی که واکنش هایی که اونها نشون میدادند بسیار ناقص و محدود بود و نمیتونست به قدر کفایت با محرکات خارجی برابری، همسنگی و همپایی بکنه. مثلا اگر به شقایق‌های دریایی یا نرم تنها دست بزنیم با تأنی خودشون رو جمع میکنن و نسبت به اونچه که در کناره خارجیشون اتفاق افتاده خیلی با تأخیر واکنش نشون میدن. بنابراین میگیم که قدرت تطبیقشون کم هست. بعد از اونها گرچه هنوز از این که سیستم هایی داشته باشیم که بتونه ارتباطاتی با مناطق بسیار دورتر جهان داشته باشه هنوز خیلی دور هستیم، ولی ایجاد رشته های متخصص عصبی سرآغاز انقلابات جدید هست. یعنی با گذار از جانوران پست به جانب جانوران عالی، سلسله اعصاب لاینقطع توسعه و تفصیل پیدا میکنه و سرانجام بافت‌های عصبی متمرکز میشوند در مغز و تطابق بسیار دقیق‌تر و ظریف‌تری رو به دست میارن. این تطابق حسب المعمول حاکی از گسترش و تحکیم روابط و مناسبات بین موجود و جهان خارجش هست با یاری سازمان‌ها و اندام‌ها و ارگان‌های جدید. یعنی با خلق چنین سازمان‌هایی، با ایجاد چنین ارتباطات هرچه مستحکم‌تری، دوگانگی و تضاد بین جانور و محیط
بیشتر حل میشه. حل هر تضاد هم مبین رسیدن به درجاتی از وحدت. بنابراین با وحدت روزافزون بین موجود و محیط مواجه هستیم. با هم یگانه تر و هماهنگ تر میشه. باز هم نظیر همون مسموعات هوایی که صحبتش رو قبلا کردیم. حالا پس ما میرسیم به مخ، محلی برای تمرکز و جمع آوری اخبار، اطلاعات، اندامی برای دریافت و مخابره پیام ها، در مراحل عالی‌تر تصمیم گیری، هدایت و رهبری. داستان بسیار شگفت و در عین حال شکوهمند. یعنی هر لحظه شاهد شکل گرفتن، تقویت و تطابق هرچه بیشتر هستیم. تلاشی وقف ناپذیر برای اینکه با محیط هرچه بیشتر بستیزیم و خودمون رو بر اون مسلط تر بکنیم. در نظر بگیریم یک مبارزه پراکنده اجتماعی رو که اول خیلی پراکنده است، دور از هم، بدون ارتباط، کانون‌های شورش خود به خود عمل خودشون رو میکنه. وقتی مبارزه تکامل پیدا میکنه، اینها به هم میپیوندن، سرانجام در کادر تشکیلات واحدی اجتماع میکنند و اون تشکیلات انقلابی هدایت کننده و هماهنگ کننده و رهبری کننده تمام این مبارزات و در نتیجه به ثمر رساننده اونها خواهد بود. توطئه ها رو به موقع با شیوه های مناسب خنثی میکنه. خلاصه تمام سدها و موانع ضد مردمی، موانع راه کمال رو یکی پشت سر دیگری کنار میزنه. اون ستیزه شهید میگه، قطار میکنه و سرانجام پیروز میشه. و تضادهایی رو که مبارزه برای حل اونها به جریان افتاده حل میکنه. چیزی شبیه به همین رو در حیطه و قلمرو خودش مخ انجام میده. دریافت اخبار محیط، تجزیه تحلیل اونها، صدور فرمان، هدایت و نظارت. فرمانها به کیها صادر میشن؟ به اندام و اجزاء مختلف، برای اینکه به طور هماهنگ خودشون رو در قبال اون شرایط پیش آمده تطبیق بدن. پس دائما نقل و انتقال خبر هست بین مخ و اعضاء و اندام و ماهیچه ها و الی آخر. به این ترتیبه که موجود زنده با راهنمایی مخ خودش رو با موقعیتی که جدیداً پیش آمده تطبیق میده. لازم میجنگه، نه میگریزه، عقب میره، جلو، و به هر حال بهترین چیزی رو که براش صرف میکنه تبعیت خواهد کرد. پس عالی ترین تجهیزات و وسایل انطباقی در اینجا خلاصه شد. اندامی برای سازگار کردن خود با شرایط، با محیط، با دنیای پیرامون. هرچی این سازگاری بیشتر باشه، یعنی اینکه مرکز تطابق دهنده متکامل تره، یعنی اینکه ارتباطات بیشتر رو تونسته هماهنگ بکنه، یعنی اینکه روابط رو در سطح وسیع‌تری از جهان یا روابط بیشتری رو گسترش بخشیده و تعمیق بخشیده. ما امروز در سایه
پیشرفت‌های فیزیولوژی، در سایه پیشرفت‌های روانشناسی علمی، به خصوص در سایه زحمات پاولوف اطلاعات وسیع‌تری به دست آوردیم از این نحوه تطابق. ایوان پتروویچ پاولوف بین سالهای 1849 تا 1936 میلادی میزیست. 60 سال پژوهش در رابطه با جریانهای فیزیولوژیک ارگانیسم‌های عالی و انسان از خدمات پاولوف به دنیای دانش بشر است. دستاوردهای پاولوف چنان ارزشمند بود که لنین در 24 ژانویه 1921 میلادی 4 بهمن 1299 خورشیدی دستور داد برای پژوهش‌های پاولوف تمامی شرایط و آزمایشگاه مورد نیاز فراهم گردد. پاولوف تمرکز پژوهش‌های خود را بر روی کارکردهای فیزیولوژیک مغز انسان قرار داد. کارکردهایی که مبنای شناخت پدیده‌های روانی است. در این رابطه پاولوف به سیستم بازتاب‌های غیر شرطی یا انعکاسات نامشروط در مغز حیوانات عالی و انسان پی برد. در گام بعد او دستگاه بازتاب‌های شرطی یا انعکاسات مشروط را کشف کرد. پاولوف در سال 1926 میلادی کشف دستگاه انعکاسات مشروط را طی مقاله‌ای تقدیم دنیای دانش کرد. یک سیستم انعکاسات نامشروط. روابطی که اصولاً یک موجود زنده داره با جهان پیرامون خودش به دو سری تقسیم میشن. بعضی از این روابط ثابتن، یعنی همیشه هستن، مثل واکنش ها و کنش های مربوط به حفظ خود و حفظ نسل، قول صیانت ذات و تولید مثل یا بقای نسل. این واکنش ها انعکاساتی رو حمل میکنن، با خودشون حمل میکنن که اصطلاحاً بهش میگن انعکاسات نامشروط. مرکز فرماندهی این انعکاسات قشر زیرین مغز ما هست. مغز ارگانی پیچیده متشکل از سلول‌های مغزی. در دنیایی که هر لحظه رخدادهای مختلف در برابر موجودات زنده قرار می‌گیرند، مغز با ارگان‌های حسی گوناگون بدن اطلاعات پیرامون را دریافت کرده در فرایندی آنها را تجزیه و تحلیل می‌کند. آنگاه گزینه مناسب در برابر هر رخداد را برگزیده فرمان انجام کار مناسب را به ارگان‌های مختلف می‌فرستد. بخش سفید مغز مدولا از قسمت‌های مختلف تشکیل گردیده است. هیپوفیز، تالاموس، هیپوتالاموس، مخچه و بصل النخاع از اجزای مهم آن هستند. بخش سفید مغز مدولا با کمک این اجزا انعکاسات غریزی را کنترل می‌کند. بازتاب‌هایی که در کلی ترین دسته‌بندی دو موضوع را تأمین می‌کنند: یک، حفظ خود، دو، حفظ نسل. برای نمونه عمل دم و بازدم در انسان و حیوانات
به صورت خودکار انجام می‌گیرد. کاری که فرمان آن به صورت پیوسته و بدون تأثیر خارجی بر عهده بخش سفید، مدولا و انعکاسات نامشروط است. همچنین موارد دیگری که حفظ خود و حفظ نسل را برای موجود زنده مهیا می‌کنند، مانند تنظیم قند خون، بسته شدن پلک هنگامی که پدیده‌ای خارجی به چشم نزدیک می‌شود، تنظیم حرارت بدن بر روی 37 درجه سانتیگراد، گریز از خطر و واکنش‌های خودکار مربوط به بقای نسل. اضطراب وضعیتی که در شرایط گوناگون برای انسان پیش می آید. هنگام انتظار برای شنیدن نتیجه آزمونی که برایمان بسیار مهم است، قرار گرفتن در آستانه یک رقابت مهم ورزشی، یا هنگامی که خطری ناگهانی جانمان را تهدید می کند. در چنین وضعیتی مغز وارد مرحله اخطار می گردد. پس از ثبت خطر، بخش هیپوتالاموس در بخش سفید مغز رخداد را تفسیر کرده اقدام به فرستادن اخطار الکتروشیمیایی به غده هیپوفیز می کند. این غده هورمونی را ترشح کرده غده های فوق کلیوی را تحریک می کند. آنگاه غده های فوق کلیوی هورمون آدرنالین وارد جریان خون کرده و پیام را به سایر غده های بدن می رساند. پس از فرایندی ضربان قلب افزایش یافته، سرعت تنفس تند می شود. واکنش های دستگاه انعکاسات نامشروط وابسته به شرایط خارجی ارگانیسم نیستند. آنها بدون در نظر گرفتن دگرگونی های محیط روند کارهای خود را انجام می دهند. همچنین عملکرد آنها پیوسته است و توقفی در کار دستگاه انعکاسات نامشروط دیده نمی شود. محیط مطلقاً ثابت نیست، بلکه تنها برخی از خصائص اساسی آن است که دارای ثبات نسبی است. غذا باید خورد، زاد و ولد باید کرد، خطراتی هست که امنیت را تهدید می کند و الی آخر. کار انعکاس‌های غیر مشروط تطبیق ارگانیسم بر خصوصیات است. بدون شک ما با درجه فوق‌العاده بالایی از انطباق روبرو هستیم. چیزی نزدیک بشه یا نشه. اون سری از انعکاسات واکنش‌های ما، واکنش‌های ارگانیسم که محتاج هستند برای اینکه عمل بکنن یک شرط خارجی بیاد، فرضاً نیست که از داخل بدن خودمون بهمون اطلاع داده بشه. اونها بنا میکنند یا مبین انعکاسات مشروط هستند، یعنی احتیاج دارن به یک شرط خارجی. در این مورد و در مورد عملکردهاشون لابد همه شنیدیم آزمایشات پاولوف، برای اینکه کارکرد اینها رو نشون میده. مثلا نشون میداد که چطور بدون اینکه غذا رو در دهان سگ بگذاریم میشه ساعت اومدن غذا رو به یک زنگ مشروط کرد، موقعیت اومدن غذا رو با یک زنگ مشروط کرد. یعنی همیشه وقتی غذا میاریم یک زنگ رو باهاش فشار میدیم. پاولوف از آنچه پیش پا افتاده می نمود، از این واقعیت ساده که دهان به محض دیدن یا یادآوری و حتی فکر کردن به غذا آب می افتد آغاز به کار کرد. او با همین پدیده ها در آزمایش‌هایش بر روی گوارش سگ که آن را انگیزش روانی غدد بزاقی و گوارشی نامیده بود برخورد کرده بود. پاولوف در این آزمایش‌ها به واقعیاتی برخورده بود که برای آنها هیچ توضیح رضایت بخش تئوریکی وجود نداشت.
تنها تئوری موجود مبتنی بر قیاس این پدیده ها با تجربه ذهنی انسان بود. حال باید دید واقعیاتی که پاولوف را به تبیین عینی پدیده های روانی راهنمون ساخت چه بودند؟ پاولوف با کشف دستگاه انعکاسات نامشروط می‌دانست که قشر زیرین مغز به طور خودکار در راستای حفظ ارگانیسم و تضمین ادامه نسل آن فرامین مختلفی می‌دهد. برای نمونه وقتی معده سگ تهی می‌شود، احساس گرسنگی حیوان را به جستجوی غذا وامی دارد. همچنین وقتی غذا وارد دهان سگ می‌گردد، قشر زیرین مغز فرمان ترشح بزاق دهان را داده حتی با توجه به نوع غذا میزان غلظت بزاق را تنظیم می‌کند. اما پاولوف گامی فراتر نهاد. او با آزمایشی دریافت که بر روی قشر زیرین مغز حیوانات عالی و انسان قشری دیگر نیز وجود دارد، قشری که کارکرد آن بازتاب‌های شرطی یا انعکاسات مشروط می باشد. پاولوف سگی را مورد آزمایش قرار داد. او طی روزهای پیاپی هنگامی که سگ مورد آزمایش گرسنه بود برای حیوان غذا آورده همزمان زنگی را به صدا در می آورد. او دریافت هر بار که غذا به دهان سگ می رسد بزاق دهان حیوان ترشح می کند. پس از چند بار تکرار آوردن غذا همزمان با صدای زنگ، پاولوف بدون اینکه غذایی بیاورد تنها زنگ را به صدا درآورد. در این حالت بزاق دهان سگ درست مانند زمانی که غذا به دهانش می رسید ترشح کرد، در حالی که غذا وجود خارجی نداشت. نخستین مسئله‌ای که پاولوف با آن روبرو بود کشف ماهیت اختلاف تهیج روانی از تهیج فیزیولوژیک بود. پاسخ این پرسش به نظر می رسید چنین باشد که تهیج فیزیولوژیک زائیده تماس مستقیم و تهیج روانی نتیجه کنش از دور است. در تهیج فیزیولوژیک جریان یافتن بزاق به واسطه خواص ماده‌ای است که در دهان گذاشته می شود. از سوی دیگر به هنگام آزمایش روانی سگ تحت تأثیر آن دسته از خواص شیء خارجی که به هیچ روی بر کار غدد بزاقی ضرور نیست به هیجان می آید، مانند رنگ، اندازه، شکل، بو، صدا. به علاوه ترشح بزاق را در سگ می توان به کمک انگیزه هایی کاملا متفاوت از خواص ماده، مثلا صداها، بوها و مناظر یا اشیاء موجود در محیط باعث شد. بدین قرار رؤیت بشقاب غذا یا شنیدن صدای پای شخص غذا دهنده می تواند ترشح بزاق را در سگ سبب شود. یعنی چی؟ یعنی این بار یک نشانه قرین با غذا وقتی که خود غذا هم نیست میتونه اون واکنشی رو برانگیزه که گویی غذا هست. غذایی در کار نیست ولی دقیقا همون ترشح با همون فرمول خاص این رو خواهیم داشت. چرا که میدونیم هر غذایی و هر جسمی بسته به ترکیب خودش بزاق خاصی رو میطلبه. خب اینجا میگیم که آمدن غذا و زنگ مشروط شده به هم. یعنی سگ رابطه نزدیک الان فضای دهانش با غذا نداشت ولی گوشش علامتی رو دریافت کرد که گویی ذائقه‌اش غذا رو دریافت کرده، یعنی همون واکنش رو پس داد.
فوراً به این حقیقت طبیعتاً توجه جلب میشه که چطور این دستگاه انعکاسات مشروط که روی اون دستگاه اولی ساخته شده چه تطبیق و رابطه وسیع‌تر و ظریف‌تری رو فرا گرفته. یعنی لازم نیست دیگه الان غذا بیاد توی دهان تا ترشح بکنه. یک علامت مربوط به غذا، حالا بو، صدای قاشق و چنگال، هر چی که هست، یعنی ارتباط داده ارگانیسم رو با اون دور. باید غذا توی دهان می بود، ولی ترشح بزاق تطبیق پیدا کرد با دورتر. وقتی میگیم تطبیق مظهر رابطه گسترده تر و وسیع تر با جهان خارج اینطوری، یعنی بدبستون که اول در داخل فضای دهان انجام میشد حالا در محوطه وسیع تری انجام میشه. خلاصه میکنیم ظرافت واکنش رو، رابطش رو، گستردگیش رو. این سیستم هست، همین تجهیزات انطباقی مشروط که دیگه جانور خطر رو قبل از وقوع پیش بینی میکنه و در مقابلش واکنش مناسب بروز میده. حیوانات مثلا گوزن رو بگیرید، قبل از اینکه زلزله بشه یا هر کاری بشه یا خطری پیش بیاد، یکی از قرینه‌های ظریف و نه خود خطر، یکی از قرینه‌های ظریف مربوط به خطر رو گرفت، از دور چه فاصله زمانی، مثلا 2 ساعت دیگه میخواد این کار بشه، چه فاصله مثلا مکان، و واکنش رو نشون داد و به این وسیله خودش رو در مقابل خطر مسئول کرد، بیمه کرد، بقای خودش رو تأمین کرد. پس این تطابق وسیع‌تری است. در بسیاری موارد علائمی که حیوانات به علت اینکه دستگاهشون تیزتره که خودش دلایل خاص خودش رو داره میگیرند، شکارچی رو به حیرت میندازه. علائمی که اغلب برای ما قابل تشخیص نیست ولی حیوانات اون رو میگیرند و در مقابلش واکنش مساعد بروز میدن. به همین دلیله که گاه میگن که فن شکار فن گول زدن، یعنی باید حیوان رو گول زد. همه علائم مربوط به حضور شکارچی رو پاک کرد، چون تیز خواهد گرفت و در خواهد رفت، خواهد گریخت. کما اینکه حیوان از راه نشانه‌های دور به جستجوی غذا میپردازه. پس ملاحظه میکنید که تطابق وسیع‌تر و ظریف‌تر. گسترش مناسبات، یعنی به جای فضای دهان یا به جای 1 متری محیط، حالا فضا و محیط بسیار وسیع‌تری رو باهش به تبستون کنش و واکنش و رابطه متقابل داره. خب محل این دستگاه ها کجاست؟ این تجهیزات، اینا تجهیزات انطباقی همون انعکاسات مشروط هستن. محلشون بالای اولی ها که قبلا صحبتش رو کردیم. این اندام های ویژه انطباقی رو به سادگی فیزیولوژیست ها میتونن از هم جدا بکنند، کما اینکه پاولوف کرده بود. میشه دستگاه انعکاس مشروط یک سگ رو برداشت، نمیبینیم عمل بلع رو انجام میده چون مربوط به حفظ خود، اون چیزای ثابت، شرایط ثابت، واکنش های جنسی رو نشون میده. اما دیگه زنگ بزنی، ترشح بکنه، اینها دیگه نیست. حیوانات عالی دارای سیستم انعکاسات مشروط هستند، یعنی انطباقشون، پیوستگیشون، رابطهشون
بدبستان اینها با محیط یک درجه بالاتر، ظریفتر، فراگیرتر نسبت به حیوانات ساده‌ای که این دستگاه رو نداره. خب پس حالا برام روشن شد. با سیستم انعکاسات نامشروط مربوط بود به اون دو سری واکنش‌ها که صحبتشو کردیم، فرزند ضربان قلب و سایر عملیات ارگان‌های بدن تنظیم میشه. به هنگام عصبانیت، ناراحتی، غم یا شادی واکنش‌های خاص خودش رو، ترشحات خاص خودش رو بیرون میده. اگر لازم مثلا به هنگام عصبانیت گردش خون زیادتر بشه تا دفع و جذب اون چیزهای دفع و جذب شدنی زودتر انجام میگیره. ولی در مقابل شرایط متغیر چنان که گفتیم، این دستگاه انعکاس ها یا واکنش های مشروط هست که بایستی کار بکنه. از طرف روشن شد. در حالی که دستگاه نامشروط خودش بنا و زیربنای بالاتره، یعنی دستگاه مشروط هست، ولی اون عالی تره. بنیادش رو از پایینی گرفت، ولی در موضع رهبری خودش قرار داره، چون از این عالی تره، چون درجه انطباقش دیدیم که وسیع تره. یعنی پایینی تحت شعاع بالایی. میشه آزمایش کرد. یک دانشمندی به نام داوید اینکوف آزمایشاتی کرد، مثلا برای اینکه نشون بده که رهبری دست کیه. در آزمایشگاه فرد مورد آزمایش دستش را روی یک صفحه فلزی قرار می‌دهد. این صفحه به وسیله یک گرم کننده حرارت داده می شود. فرد میزان حرارت فلز را بر روی حرارت سنجی که در برابرش قرار دارد می بیند. در گام نخست به فلز حرارت می دهیم. دمای فلز بالا می رود. نگاه فرد مورد آزمایش به حرارت سنج است که عقربه آن آرام آرام عددها را پیموده بالا می رود. هنگامی که عقربه بر روی عدد 70 رسید، میزان حرارت فلز آنقدر بالا رفته که فرد دیگر تحمل نگه داشتن دست خود بر روی آن را ندارد. این آزمایش بارها تکرار می گردد تا جایی که فرد مورد آزمایش به صورت شرطی می فهمد که دمای 70 درجه فلز آستانه سوختگی دست اوست. در حقیقت عدد 70 درجه در دستگاه انعکاسات مشروط او ثبت می گردد. حال کارشناس آزمایش کننده پنهان از فرد مورد آزمایش حرارت سنج را دستکاری می کند، طوری که حرارت سنج میزان حرارت را کمتر از میزان حرارت حقیقی فلز نشان بدهد. در این حالت حرارت حقیقی فلز به 80 درجه سانتیگراد رسیده. پوست دست شروع به سوختن می کند. اما فرد مورد آزمایش سوختگی را احساس نکرده دست خود را از روی فلز داغ بر نمی دارد، چرا که حرارت سنج دمای 60 درجه را نشان می دهد. در مرحله دیگر کارشناس همین روند را عکس می کند. این بار حرارت حقیقی فلز به 65 درجه می رسد. اما حرارت سنج دستکاری شده دمای 70 درجه را نشان می دهد. فرد آزمایش شونده با دیدن عقربه حرارت سنج
که روی عدد 70 میرسد به ناگاه احساس سوختگی کرده دست خود را از روی فلز کنار میکشد. خیلی از واکنش های ما، واکنش درد، سوزش و امثال هم، میتونن با انگیزش های روانی قابل تحمل باشن. کما اینکه خیلی از چیزایی که قابل تحملند میتونه غیر قابل تحمل جلوه بکنه. خب سطح شگفت‌انگیز از انطباق، این آزمایش رو از توش در آوردیم. آنچنان پیوستگی با محیط خارج که قادر واقعیت سوزش و بلند شدن بوی گوشت دست رو تحت شعاع خودش قرار بده. پس دستگاه مشروط عالی‌تر، ظریف‌تر و بالای اون یکی قرار داد. سیستم علائم ثانویه. خب در مورد انسان چطور؟ یک دستگاه دیگه میاد روی همه اینها رو میگیره و باز هم تطبیق بسیار شگفت‌انگیزتری که خواهیم دید. کمی برگردیم به عقب در جریان تکامل. در آخرین شاخه‌های ما قبل انسان جهش‌های صورت گرفت، نسل به نسل طی سالهای طولانی تغییراتی ایجاد شد. ساختمان بدن اون موجودات قبلی تغییراتی پذیرفت. استخوان‌مندی، شکل عضلات، فرم چهره، ایستاده راه رفتن. بالاخره در قسمت فوقانی مغز اون حیوانات عالی ما قبل انسان قشر خاکستری رنگی شکل گرفت. قبلا هم گفتیم گوشتخواری کمک کرد تا فسفر زیادی به مغز برسه، رشدش شدت پیدا بکنه. بالاخره این قشر شکل بگیره، کامل بشه و بشه به ترتیبی که الان ما هستیم، یعنی بالاترین لایه مغز، چیزی که بهش میگن سیستم علائم ثانوی. زیر دستگاه یا سیستم انعکاس های نامشروط بود برای تأمین انطباق، روش مشروط در انسان، چیزی که دیگه در حیوانات نیست. دستگاه علائم ثانوی. ببینیم چیکار میکنه. اونجا دیدیم که حیوان یا سگ از یکی از نشانه های غذا پی می برد به وجود غذا، منطبق می کرد خودشو با اون و ترشح بزاق یا فرار یا شنیدن صدای پای شکارچی و امثال. انسان چی؟ ما سیستمی بالاتر از این هم داریم، کلمه. بیاین آزمایش کنیم. من میگم ترشی، شما چه واکنشی نشون میدید؟ بلا شک روشن. اگه حواستون بره به سمت ترشی، لابد بزاقا را افتاده. میگیم نه، آزمایش بکن. چطور شد؟ کلمه ترشی، حالا دیگه حواستون بیاد تو خود کلمه ترشی، فقط کلمه، تجرید و انتزاع ما به ازای شیئی قرار گرفت که اگر در دهان قرار می گرفت
گزاق‌ترش شروع میشد. یعنی یک کلمه باعث شد که زود بدن تطبیق کنه، گزاق‌ترش شروع کنه. دیگه احتیاج به زنگ هم نیست. یکی از علائم مربوط به ترشی هم لازم نیست. مثلا دبه ترشی سرشو باز بکنن امثال هیچ کدوم از اینا نمیخواد. سطح شگفت‌انگیزتری از انتباه، بسیار شگفت‌انگیز. رابطه هرچه گسترده تر، وسیع تر. یعنی کلمه همون کاری رو کرد که در اونجا نشانه ملموس یا محسوس یا شنیدنی میکرد. پس اینجا علامت حسی هم حتی لازم نیست. علامت حسی لازم بود برای سگ، صداش، بوش و امثال هم که حس بکنه. اینجا فقط یک انتزاع یا یک تجرید، یک کلمه کافیه. و به این ترتیبه که انسان میتونه فصل بهار رو، تراوت گل رو، یا نه خشم مقدس توده ها رو، زیر و بم‌های یک انقلاب رو، در توصیف همون احساسی رو بهش بده که گویا درش هست. پس اینجا کلمات خودشون انگیزه های مشروطی شدند که ما به ازای علائم حسی کار میکنند. پس از این قرار سیستم علائم ثانویه بر پایه سیستم انعکاسات مشروط، اون یکی خودش بر پایه اون یکی انسان رو ساختن. سیستمی از لحاظ کیفی بسیار عالی تر نسبت به گذشته، با رابطه ای کیفاً متفاوت، رابطه که حیوان با محیط، با دنیا داره، با طبیعت داره، و رابطه ای که ما داریم. و این در حالی است که حیوانات اگر فقط به وسیله علائم حسی میتونند چیزی رو فرا بگیرند یا مشروط بشه رفتارشون، انسان به کمک کلمات، همین که داریم صحبت میکنیم، شفاهن یا کتبن، تجاربش رو منتقل میکنه یا تفهیم و تفاهم برقرار میکنه، حتی از نسلی به نسل دیگه. چرا که تجرید و تعمیم علائم حسی رو امکان پذیر کردن. بله، انسان کلمه میسازه. ببینید، باد، باران، ساختمان، چیزهایی رو نامگذاری کردیم و به این وسیله به هم منتقل میکنیم. کلمات رو در جملات قرار میدیم، از جمله پاراگراف میسازیم و به این وسیله دنیا رو برای هم تشریح میکنیم و به هم منتقل میکنیم. البته این تشریحات یا شناخت‌های ما صحت سقمشون رو در عمل اجتماعی پس خواهند داد که درست میگیم یا غلط، چون از یک واقعیت هم برخواستند، در واقعیت هم پس خواهند داد آزمایش خودشون رو. ولی به هر حال ما کاری رو میکنیم که قبل از ما هیچ موجودی نکرده. بنابراین این سیستم کلامی انعکاس واقعیات جهان رو، دریافت اونها رو و تطابق خود انسان رو با اونها امکان پذیر میکنه و از اینجاست که کاخ دانش و کاخ هنر ساخته میشه. و این مقدمه تسخیر جهانه. با گذر عقربه‌های زمان تاریخ به سوی آینده شتابان پیش می رود. در این میان انسان با هر تیک تاک عقرب شمار تاریخ بخشی نوین از جهان را به قلمرو دانش خود می افزاید.
از ژرفنای زمین و اسرار پنهان در زیر لایه‌های مختلف سیاره خاکی ما، از دنیای پنهان اعماق اقیانوس‌ها تا رازهای نهفته در تار و پود دشت‌های فرش شده بر سطح زمین، کوه‌های بالا رفته تا دل آسمان، یخ‌های غول پیکر قطبی و دره‌های ژرف تا آسمان آبی بی انتها و تا ژرفنای کهکشان‌هایی که هر کدام جهانی شناور بر پهنه هستی هستند. آری انسان این همه را یافت و تسخیر کرد. اسراری که انسان‌ها از هزاران سال پیش ذره ذره راز گشودن آنها را دریافتند و به نسل‌های بعد سپردند. این گونه انسان تا به امروز قفل انبوهی از اسرار طبیعت را گشود. اما چگونه؟ پاسخ یک چیز است: واژه. انسان هزاران هزار پدیده را به صورت کدهایی مشخص به نام واژه در ذهن خود نگهداری می کند. این گونه مغز انسان توان شناخت روزافزون پدیده ها و محیط پیرامون را پیدا می کند. همچنین واژه ها از راه سخن گفتن و نوشتن از مغزی به مغزی راه پیدا کرده گسترش می یابند. بدینسان انسان با واژه ها در امتداد زمان هرچه بیشتر تا ژرفنای شناخت جهان و هستی پیش رفته انطباق خود را با هستی هرچه گسترده تر. ببینیم چه اندامهای انطباقی، چه تجهیزات و سلاح‌های انطباقی داریم که به اون وسیله جهان رو تسخیر میکنیم. آنتن‌های ما، آنتن‌های بزرگی که ساختیم، با مدد همین ویژگیمون قادر علائم رو از میلیون‌ها سال نوری دریافت بکنه. اول چقدر رابطه محدود بود، همون حول و حوش. حالا ما قادریم از قعر دریا تا اوج فضا، از گذشته تا آینده علائم رو بگیریم، جمع بزنیم و خودمون رو باش تطبیق کنیم. چنین است زیربنای تعقل، اندیشه، فعالیت از روی قصد و همه اشکال آگاهی اجتماعی، تکنولوژی، علم، هنر، صنعت الی آخر. پس قشر مغز انسان که جایگاه سیستم کلامی است یا سیستم علائم ثانوی، این عالی ترین تجهیز انطباقی انسان با محیط و اون هم آگاهانه. از اینجاست که برای ما میسر شده یک تطابق فعال و مبارزه جویانه با محیط. ما با کار خودمون، با کار آگاهانه، با کار متکی به ابزار جهان رو تغییر میدیم و خودمون رو. قبلی ها حد اکثر از شرایط بد به جانب شرایط مطلوب می گریختند. پرنده ها مثلا مهاجرت می کردند. ما در زمستون ها مهاجرت نمی کنیم، گرما ایجاد می کنیم، فضا و اتمسفر مناسب خلق می کنیم. تفاوت اساسی انسان و حیوان هم در همین نکته است. ما محیط رو با خودمون می سازیم، تسخیرش می کنیم، با خودمون تطبیق میدیم. کدوم تطبیق از این بالاتر؟ پس خود تطبیق هم در جریان تکامل به انسان که رسید کیفاً عوض شد. حالا به وسیله ما برقرار میشه. کافیست یک لحظه نگاه کنیم به اشیایی که پر در دور و برمون. همه اینها رو ما ساختیم.
و باز هم خواهیم ساخت و بهترش و خوبترش رو هم خواهیم ساخت، برای اینکه انسانی. هر روز وسایل و ابزارهایی میسازیم که تطابق ما رو با جهان بیشتر بکنه، در عمق پدیده ها بیشتر فرومون ببره، اونها رو به ما بشناسونه و ما رو بر اونها مسلط کنه تا اینکه تسخیرشون کنه. مسئله تازه به همینجا هم ختم نمیشه. وقتی یک نیاز ما رو برمی انگیزه تا با خلق یک وسیله یا راه حل اون رو ارضا بکنیم و تطبیق بکنیم، خود همون تطبیق مقدمه است برای یک تطبیق بالاتر. چرا؟ برای اینکه در همین جریان نیازهامون هم ارتقا پیدا میکنه. هر کی نیازهاش به درجات بالاتری رسیده یعنی با مدارات بالاتری از انسانیت تطابق پیدا کرد. آب و نان و غذا نیازهای اولیه هستند. انسان نیازهای بسیار متعالی تری هم داره، ولی کو تا آن زمانی که بشریت تماماً به تعالی خودش حتی واقف بشه. به هر حال ما باز هم تلاش میکنیم برای درجات بالاتر تطبیق. مضمون این تلاش ها چیه؟ در همه حال حل تضاد بین انسان و طبیعت رو بیشتر مسخر کردن، ازش بیشتر گرفتن. لازمه 2 تا دریا رو با کانال به هم وصل کنیم، بله. لازمه کویر رو گلستان بکنیم، بله. لازمه باران مصنوعی ایجاد بکنیم، بله. لازمه باتلاق‌ها رو خشک کنیم. تازه اینها کار ساده است، شکافتن دل کوه‌ها و امثال. روز به روز می‌خوایم تضادمون رو با طبیعت حل بکنیم، یعنی وحدت ایجاد بکنیم. نه وحدت سوری، وحدت آبکی. وحدت اگر بخواد مفهوم عینی داشته باشه یعنی نتیجه حل یک تضاد. وحدت حول چی بکنیم؟ بر سر چی؟ روی چه تضادی؟ اون وحدت‌های سوری همیشه شکننده‌اند. در زمینه سیاسی هم همینطور. باید مشخص کرد تضاد با چیست تا معلوم بشه که وحدت چگونه به دست میاد. از طرف دیگه انسان در جریان حل تضادش با طبیعت خودش با خودش تضادهایی ایجاد میکنه، مسائلی، اختلافاتی که بایستی اونها رو هم حل بکنه. پس انسان در 2 سطح بایستی به وحدت دست پیدا کنه، هم در رابطه با طبیعت، هم در رابطه با اجتماع خودش. و این مجموعه رابطه انسان رو با خود انسان هم مطرح میکنه که بایستی حل کرد. به این ترتیبه که ما در جریان حل تضادهامون با طبیعت، در جریان پیشرفت‌های علمی، ارتباطات و انطباقات هر چه فراگیرتری برقرار میکنیم. خودمون اینجاییم ولی خودمون رو گسترش دادیم که گویی دستهای ما اونقدر درازند به کیهانها هم میرسند، به عمق دریاها هم میرسند. لزومی نداره خود دستها دراز باشند. وسائل رو خلق میکنند که بر اونجا هم مسلطند. عجبا کارگاه تکامل چه محصولاتی بیرون داده. پهنه‌ای بسیار وسیع برای رد و بدل علائم ما نسبت بهش توانمند شدیم.
عمق کهکشان‌ها. این یک سرفصل کیفی است در جریان تکامل. و علم آدم الاسماء کلها. ملائکه چطور سجده کردند، نیروها و مبادی و قوای طبیعت چطور تسخیر انسان شدند؟ زیرا خدا به انسان اسمها رو یاد داد، همه اسمها رو. وقتی من اسمم رو به شما میگم یعنی خودم رو میشناسم. وقتی اسامی اشیاء رو میدونیم یعنی نسبت به اونها شناخت داریم. والله حیوانات هم اسامی اشیاء رو نمیدونند، با اشیاء ولو برخورد دارن اسمشون نمیدونن، تمیز و تشخیص نمیدن که این چیه و اون چیه. پس یعنی خدا به انسان شناخت داد، دانش، بینش و آگاهی، یعنی توان تسخیر در یک کلمه و سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، هرچه در آسمان ها و در زمین. از این رو در انسان دیگه این سیستمه که بر اونهای دیگه حاکمیت داره. درسته که قوام و ریشه و زیربناش اونها هستند، ولی تعیین کننده مثل همون دور قبلی که دیدیم بین نامشروط و مشروط کدوم یکی نقش رهبری رو داره، اینجا هم همینطور. رفتار انسان دیگه رفتار آگاهانه است، نه غرایز. غرایز وجود دارند ولی تحت الشعاعند، درجه دومند نه درجه اول. حالا ببینیم کدوم فلاسفه و دانشمندانی بودند که رفتارهای انسان رو غریزی، حیوانگونه تحلیل می‌کردند. بمانه توضیحش تا بحث انسان. از تمام اون چه که گفتیم میخوایم نتیجه بگیریم، مسئله، قاعده و اصل اساسی تطبیق رو به عنوان گرایش اساسی تکامل که در جریان تکامل هر روز، هر بار موجودات نوتر، پدیده های نوتر تطبیق یافته ترند، با مناسباتی بس ظریفتر، وسیعتر، فراگیرتر و عمیقتر تا میرسه به انسان. و تکامل همه اونهایی رو که نامناسب، کمتر تطبیق یافته بودند، یعنی اونهایی رو که اسیرتر بودند، بنده تر بودند، حذف کرده یا به درجات پایین تنزل داده.